هم اون بیگانه ها، هم پشتیبانان خارج از کشورشون، هم سرویس های جاسوسی، همونایی که پشتیبانی تبلیغاتی براشون میکنن در رادیوها، همونایی که احتمالاً به صورت آشکار یا پنهان پول حواله اونها میکنن، اینا بدونن این انقلاب اجازه نخواهد داد. بنده تا مسئولیت دارم و تا نفس میکشم اجازه نخواهم داد اینا با مسائل این کشور بازی کنن. بنده کسی نیستم، اینم بدانن، منم که نباشم، هر کسی دیگه ای در این مقام و مسئولیت باشه همین جوره. امکان نداره غیر از این، امکان نداره. اون دست ملکوتی و الهی که اصل ولایت فقیه را تو قانون اساسی گذاشت، او فهمید چه کار میکنه. اون کسی که در این مسند هست اگر همین دفاع از مصالح انقلاب و مصالح کشور و مصالح عالیه اسلام و مصالح مردم را اگر نداشته باشد، این روحیه رو و این عمل رو نداشته باشه، شرایط از او سلب شده است، او صلاحیت اون وقت نخواهد داشت. لذاست که شما ببینید با همین اصل مخالفن، چون میدونن مسئله اشخاص نیست. زیدی با این نام حالا اینجا این مسئولیت رو به عهده گرفته، البته دشمنن، اما میدونن مسئله با او تمام نمیشه. او هم نباشه یکی دیگه باشه، باز به جای او قضیه همین است. با اصلش مخالفن. بدانن تا وقتی که این اصل نورانی در قانون اساسی است و این ملت از بن دندان به اسلام عقیده دارند، توطئه های اینها ممکنه دردسر درست کنه برای مردم، اما نخواهد توانست این بنای مستحکم رو متزلزل کنه.